سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. به جلسه 8 از آموزش توسعه اودو 15 خوش اومدید. توی این جلسه قرار با هم دیگه یاد بگیریم چجوری فرم ویو بسازیم. ما میخوایم واسه مدل استودنتس یه فرم ویو ایجاد کنیم. اگه من اینجا روی دکمه کرییت کلیک بکنم، شما اینجا یه فرم میبینید، اما ما هنوز فرم ویو رو ایجاد نکردیم. پس چجوری این فرم نمایش داده میشه؟ اودو وقتی شما فرم ویوی واسه یک مدل ایجاد نکنین، به صورت دیفالت یه فرم ویو ایجاد میکنه و تمام فیلد هایی که شما توی مدلتون تعریف کردین رو توی فرم ویو لیست میکنه. اما ممکنه ما نخوایم تمام فیلد هایی که توی مدلمون تعریف کردیم رو توی فرم ویو بیاریم و نخوایم همشون رو توسط کار برپر کنیم و ممکنه بعضی از اونها سمت بک‌اند و طی فرآیندهایی مقدار دهی بشه، یا بخوایم ظاهر فرم ویومون متفاوت تر از این ظاهر فرم ویو دیفالت که خود اودو میسازه باشه. خب برای اینکه نشون بدم ما هنوز هیچ فرم ویو ایجاد نکردیم، من به ستینگز میرم و حالت دیولپر مود رو فعال میکنم و دوباره رو کرییت کلیک میکنم و از این قسمت باگ روی ادیت ویو فرم میزنم. خب اینجا ویو نیم رو میبینیم که هیچ نیمی وجود نداره و هیچ ویو تایپ و مدلی وجود نداره و معماری ویو هم خالیه. ولی وقتی ما یه فرم ویوی رو یا هر ویوی دیگه ای رو واسه این مدل بسازیم، ویو نیم، ویو تایپ، مدل و معماری اون ویو رو اینجا به ما نمایش میده. خب اگه من برم تو ماژول سیلز و اینجا یه کوتیشن کرییت بکنم، شما اینجا یه فرم ویو کاستومی رو میبینین که این پایین یه سری تب ها وجود داره و غیره. و اگه من از تو قسمت باگ ادیت فرم ویو رو بزنم، شما میبینید که این فرم ویو یه نیم داره، تایپ داره، مدل داره و معماریش رو هم این پایین کدش رو میتونین ببینید. خب با توجه به موضوعاتی که گفتم، برمیگردیم به پایچارم و فرم ویو مربوط به مدل استودنت رو ایجاد میکنیم. خب من وارد ماژول اودی اسکول میشم و از قسمت ویوز وارد student.xml میشم که قراره قبل از اکشنی که قبلا با همدیگه ایجاد کردیم فرم ویو خودمون رو ایجاد کنیم. خب توی سورس کد اودو جستجو میکنیم و یک نمونه فرم ویو رو با هم دیگه اینجا میاریم و اون رو تغییرش میدیم. خب من جستجو میکنم تگ باز شده فرم. ببخشید من فرم رو اشتباه نوشتم و از اینجا یه فرمی رو کپی میکنیم. خب من این رو کپی میکنم و داخل فایل student.xml اینجا پیست میکنم. من برای که بهتر دیده بشه این قسمت پایین رو هاید میکنم و اینجا. خب فرم ویو ما یه مدل از نوع ir.ui.view که یه آیدی داره، نیم داره، مدل داره و قسمت آرکیتکچر که من قسمت آرکیتکچرش رو فعلا پاک میکنم تا با هم دیگه ایجادش کنم. خب من آیدیش رو قرار میدم ویو اسکول student 4 و نیمش رو هم همینطور view .school.student.4 و میگم که مربوط به مدل همین مدلی که این پایین داریم، رز مدلی که این پایین داریم odschool.student که من همین رو از اینجا کپی میکنم و اینجا ذخیره میکنم. خب تو قسمت آرکیتکچر من باید معماری ویو خودم رو ایجاد کنم. خب تمام فرم ویو ها بدین شکله که با تگ فرم باز میشه و تمام کد های مربوط به معماری فرم ویو داخل تگ فرم نوشته میشه. خب
ما میتونیم به فرم یه استرینگ یا نیم هم بدیم. من می‌نویسم استرینگ مساوی student form. خب داخل فرم من میتونم فیلد ها رو قرار بدم. من می‌نویسم فیلد و نیم فیلد که نیم فیلد رو من میتونم از توی مدل استودنت اینجا قرار بدم. استودنت من میخوام فیلد فرست نیم رو توی فرم ویو نمایش بدم و با کنترل دی من همین فیلد رو کپی میکنم و یکی یکی فیلد هایی که توی مدلمون ساختیم رو داخل فرم ویومون قرار میدم. last name birth date و آخریش به نام جندر. خب من این فایل رو ذخیره میکنم و برمیگردم به بک آفیس اودو و ماژول خودمون رو آپگرید میکنم. خب اینجا اگه من روی دکمه کرییت کلیک بکنم میبینید که فرم ویو ما دیگه تغییر کرده و اون فرم ویو دیفالت اودو نیستش و اگه من روی دیباگ و ادیت فرم ویو هم کلیک بکنم میبینید که ویو نیم همون نیمی شد که ما توی پایچارم برای فرم ویو خودمون قرار دادیم و ویو تایپش رو فرم داده و مدلش مربوط به اوتو اسکول داد استودنت و معماریش رو هم میبینید که اینجا برامون آورده. اما فرم ویویی که الان با هم دیگه نوشتیم خیلی شبیه اون فرم ویویی که تو سیلبرگ نشون دادم نیستش. برای اینکه بتونیم فرم ویومون رو نزدیک به اون کنیم باید چندین تگ به کدهای خودمون اضافه کنیم. خب من برمیگردم به فرم ویو سیلز تا یه سری چیزها رو براتون توضیح بدم. توی فرم ویو سیلز می‌بینید که فیلد ها داخل یه باکسی قرار گرفته، باکس سفید رنگی که وسط صفحه است که به این باکس شیت میگن و شما باید تمام فیلداتون رو داخل تگی به نام تگ شیت قرار بدید. و همینطور می‌بینید که فیلدها به دو تا ستون تقسیم شدن. یه سری فیلدها در ستون سمت چپ و یه سری فیلدها در ستون سمت راست قرار گرفتن که برای این نظم دهی باید از فیلدی به نام گروپ استفاده کنیم. خب برمیگردیم به پایچارم که این تگ ها رو اضافه کنیم. خب من بعد از تگ فرم تگ شیت رو باز میکنم و قبل از تگ فرم تگ شیت رو میبندم و بعد از تگ شیت باید یه تگ دیگه به نام گروپ درست کنیم و قبل از بسته شدن تگ شیت هم باید تگ گروپ رو با هم دیگه ببندیم. اما این گروپ تگ گروپی که ما نوشتیم یک گروه ایجاد میکنه و ما برای اینکه بتونیم گروه سمت چپ و گروه سمت راست رو ایجاد کنیم باید داخل این گروپ دو تا تگ گروه دیگه داشته باشیم. خب من یه تگ گروپ باز میکنم برای ستون سمت چپ و یه تگ گروپ بعد از این تگ برای ستون سمت راست و فیلد هایی که میخوایم در ستون سمت چپ نمایش داده باشه داخل گروپ اول و فیلد هایی که میخوایم در ستون سمت راست نمایش داده باشه رو در گروپ دوم قرار میدیم. خب من فرست نیم رو سمت چپ قرار میدم و لاست نیم رو سمت راست و توی خط بعدی به استیت رو سمت چپ، جندر رو سمت راست قرار میدم و من کنترل آ میزنم و کنترل آلت ال که ایندنتیشن های این سند درست بشه
و سندمون به درستی فرمت دهی بشه. خب من این فایل رو ذخیره میکنم و برمیگردم به بک آفیس اودو. من ماژول خودمون رو دوباره آپگرید میکنم و بعد از اینکه ماژول آپدیت شد من اینجا رو دکمه کریت برای ایجاد دانش آموز کلیک میکنم و میبینیم که فرم ویو ما به درستی فرمت دهی شد و داخل یک شیت قرار گرفت و گروه بندی به ستون سمت چپ و ستون سمت راست شد. خب ما کارهای مختلفی رو میتونیم توی فرم ویو انجام بدیم که در آموزش‌های آینده خیلی به صورت پیشرفته‌تر اونها رو بهتون آموزش خواهم داد. اما توی جلسه آینده با همدیگه یاد خواهیم گرفت چجوری تی ویویی که شما اینجا میبینین رو بیایم ایجاد کنیم. اگه من یک دانش آموز اینجا ایجاد کنم، من اینجا به استیتش رو هم وارد میکنم یه تاریخی و این رو ذخیره میکنم و برمیگردم به تریویو و شما میبینید که تریویو اینجا فقط فرست نیم رو نمایش میده و هیچ چیز دیگه رو نمایش نمیده و جزئیاتی از فیلدهای مختلف مربوط به این مدل رو ما نمیبینیم. و اگه من روی دیباگ هم کلیک بکنم، ادیت ویو لیست، شما میبینید که لیست ویوی وجود نداره و این لیست ویو رو اودو به صورت دیفالت قرار داده و ما تو جلسه آینده قراره با هم دیگه اینجا تری ویو یا همون لیست ویو خودمون رو برای مدل دانش آموز ایجاد کنیم. خب همینجا آموزش ما به پایان رسید. امیدوارم که از این آموزش هم لذت برده باشین و اگه دوست داشتین حتما ویدیو رو لایک کنین، با دوستاتون به اشتراک بذارین و حتما توی کانال ما سابسکرایب کنین و زنگوله را هم فعال کنید تا از ویدیوهای آینده ما هم با خبر بشید. خب خیلی ممنونم از اینکه این ویدیو رو تماشا کردین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. خدا نگهدارتون.